من شانس آوردم تو زندگی. البته این شانس رو خودم برای خودم فراهم کردم، نه اینکه خودم فراهم کردم، زندگی برام فراهم کرده. و اون اینه که کسانی که شریک زندگی من بودن، که من همیشه میگم اینو در معیارهای خیلی بسته اینه که یه زن و دو مرد و دو مرد و یه زن و از این حرفا نبینید، اصلا این نیست. ما تصمیم گرفتیم به عنوان 3 تا هنرمند و بعد بچه‌هامون رسیدیم به یه لحظه‌ای که گفتیم ما میتونیم با هم زندگی کنیم. به این ترتیب زندگی ما پر بوده. یعنی واقعا من یادم نمیاد مثلا نشسته باشیم این کارهایی که متداول راجع به اینکه همسایه چیکار کرد، زمین قیمتش چنده، متوجه هستین چی میگم؟ سختگیرترین منتقدای کارهای هر کدوم ماها خودمون بودیم. یعنی حتی بچه‌های من خیلی راحت فیلمی که همه میگن خیلی خوبه، بچه‌م میبینه میگه بابا من که پسر تو هم یا من که دختر تو هم، فیلم اینجاش بده، اصلا کلش بده. متوجه؟ و میگه من که بچه‌ت هم غرضی ندارم. ببینید با همه مشکلاتش، با همه پست و بلنداش، من خوشحالم. میگم هر اتفاقی که بخواد بیفته، ولی حداقل 50 و خورده سال از عمرمون پربار گذشت. هر کدوم در حد توانمون تونستیم یه چیزی خلق بکنیم، یه کاری بکنیم. حالا سینما چه تأثیری گذاشت؟ قبل از هر چیز تأثیرش این بود که در واقع در یک فضای به طور مدام پرتحرک ذهنی زندگی کرده. بعضی وقتا باور بکنید اینی که به شما میگم اتفاق میفته، چون ما دائم داریم بحث میکنیم با هم. نه؟ میگم بچه حواسمون نیست این بحثایی که ما با هم میکنیم انقدری که ما تکرار کردیم به نظر خودمون خیلی پیش پا افتاده میاد. برای اونایی که تو این فضا نیستن اصلا اون بحثا خیلی عجیبه، غریبه. متوجه هستید چی به شما میگم؟ و خوشبختانه بچه‌هام هم تو همین فضا بودن. من معتقد نیستم که اشتباه کردم. اگر معمار میشدم معمار متوسطی بودم، نه اینکه نمیشدم، میتونستم بشم، ولی حتما معمار متوسطی بودم. اگر آهنگساز میشدم نمیدونم چقدر. سینما در نهایت مجموعه اون چیزهایی رو که من آموخته بودم در خودش جمع داشت و اینجا اون اشکال من با سینما هم پیش میاد، چون به خصوص نه فقط در ایران، در دنیا سینما رو قصه تصویر شده میدونن. من میگم اون فقط یک نوع از سینماست. سینما میتونه به صورت یک هنر مرکب، یک هنر ترکیبی از صدا، موسیقی، افکت، کلام، ادبیات و غیره باشه و میتونه اصلا قصه به مفهوم ادبی روی کاغذ نداشته باشه. من عروس آتش رو میسازم برای اینکه بگم آقا اینجوری هم میتونم فیلم بسازم. زنده باد رو میسازم بگم اینجوری هم فیلم میتونم بسازم. هیولای درون هم میتونم بسازم. اما در کنارش جزیره رنگین هم میتونم بسازم. اون یه چیز دیگه است، بستگی به امکاناتم داره. اول تصمیم گرفته بودم فقط فیلمساز باشم که بودم هم. یعنی کسی هم که پیدا کرده بودم که خیلی تفاهم ذهنی خوبی داشتیم آقای چکناوریان بود. منتها آقای چکناوریان بعد از انقلاب که من به فیلم سینمایی رسیده بودم خارج بود. قبلش هم به یه نفر دیگه که حتی کسر شأنش بود که در واقع موسیقی برای فیلم بنویسه میگفت من آهنگساز کنسرتم غیره، که گفت به شرط اینکه فقط اسم مستعار بگذاری برای من حاضرم برات موسیقی بنویسم. موسیقی رو نوشت، البته استاده، ولی دیدم از نظر روحی اصلا اون چیزی که من میخوام نیست و در ضمن هم دوستمه و هم قراردادی باهاش هست. این بود که خب یک کارهای کوچولویی رو تو بعضی از فیلم‌ها خودم کرده بودم، ولی اینی که بشینم یه فیلم کامل و خودم موسیقی بنویسم و اجرا کنم نمی‌کردم. چکناوریان هم نبود. با اون تجربه‌ای هم که حالا من میدم به یه آهنگساز اگه یه چیزی نوشت که اصلا به دردم نمیخوره چیکار کنم؟ این بود که سر فیلم هیولای درون به خودم گفتم نترس.
1 ماه 2 ماه در رو خودت ببند بنویس. واقعا مثل یه بچه که کلاس اول ابتدایی رفته نشستم موسیقی رو خودم نوشتم و خیلی جاهاشو خودم اجرا کردم. میدونستم که خیلی جاهاش از نظر کار آهنگساز ممکنه خیلی قوی‌تر یا آهنگساز حرفه‌ای بتونه کار، ولی از نظر حس و حال و روحیه‌ای که تو فیلم من لازم دارم دیدم که اون که من میخوام. و منم وقتی به عنوان فیلمساز وارد گود میشم در واقع همه بقیه تابع کل فیلمن. به این ترتیب گرفتاری به وجود آمد. گرفتاری می شد که بعد از اون خیلی از فیلم همون ناچار شدم خودم موسیقیشو بنویسم و در واقع خیلی هاشو اجرا کنم. اونایی که میدونستم من با موسیقی سر و کار دارم و غیره، خانم پروین دولت‌آبادی 26 تا شعرشو داده بود که در واقع یه خانواده سنتی بود که زندگیش از صبح شروع میشه تا شب که بچه‌ها بخوابن. اشعار خانم دولت‌آبادی هم برای بچه‌ها و نوجوانان بود که من روی اینا یه اثر بنویسم. در واقع یه اپرت مانند نوشتم که همون سالها اجرا کردیم، ولی سالهایی بود که مشکلات زیاد بود. مثلا اگر میگفت توپ سفید و آبی چقدر در پیچ و تابی، خب من صدای ضرب گذاشته بودم. بعد بردیم برای چی، گفتن آقا صدای ضرب قدغنه. گفتم آقا این صدای توپه که در واقع نه، چون صدای ضرب نمیشه. یا مثلا مادر لالایی میگفت برای بچه‌ها که بخوابن صدای زن قدغنه و از این داستانا. اون نوار که خیلی دلم میسوزه، باز مثل این سناریو الان 30 و چند ساله که خوابیده. نوارش دارین ضبط کردین؟ بله. منتها آوازاش دیگه باید تکرار بشه. موسیقیشو خوشبختانه ریل جداشو دارم. و خب گاهی برای موسیقی هم برای فیلمام می‌نویسم اینا، که آخرین کاری که کردم برای اینکه پرونده موسیقی بنویسم که الان منتظرم شاید مجوزش در بیاد، این بود که تابستون گذشته که امکان فیلم ساختن باز نبود، برای 27 از شعرام خودم موزیک نوشتم. این مهمه، این نکته رو بگم و میبندم پروندهشو. من بعد از مدت‌ها که فکر کردم، چون حرفایی زده شده و بعضی میگفتن سینمای شاعرانه یعنی چی غیره، این سوال برام مطرح شد که شعر اصلا چیه؟ کجا شکل میگیره؟ آیا شعر اون کلامی است که ما روی کاغذ می‌نویسیم، یا شعر اون چیزی است که اینجا شکل میگیره اگر شاعر باشیم؟ و وقتی اینجا شکل گرفت، بسته به ابزاری که بهش مسلط هستیم میتونیم اون رو با کلام منتقل کنیم، میتونیم از نواهای موسیقی استفاده کنیم، میتونیم از نقاشی استفاده بکنیم. همه اینا میتونه شاعرانه باشه به شرط اینکه ذهن شاعرانه باشه. و این تابستون در واقع نشستم اینو تجربه کردم که اتفاقا میبینم مثل این که عکس العملم بد نیست. از جایی که شنیدن خوششون آمده. فعلا در مرحله اینه که مجوزی گرفته بشه و انشالله در بیاد. ببینیم چطور میشه این رابطه با موسیقی. من اگه به شما نشون بدم که برای یه فیلم نیم ساعته، مثلا راویان تاریخ، من باید اسم ببرم از کسانی که واقعا زحمت کشیدن. آقای فرسیو که با من کارهای پژوهش من انجام میداد، سهراب فرسیو. جان؟ میشناسم. خب سهراب فرسیو حالا با من قره، ولی اب نداره. اون قرش به دلیل دیگری است که اشکال، ولی من همیشه قدرشو میدونم. آدمی بسیار کنجکاو، بسیار نکته سنج، فقط خنده‌دار خواهد بود که براتون میگم اینقدر به عمق ماجرا میرم. میگم آقا اینقدر که به عمق میری، طرفی که سفارش داده اصلا نمیپذیره. مثلا ما توی فیلم تا چراغی روشن شود، وقتی که فیلمو میخواستیم بسازیم، خب اینو وزارت نیرو، سازمان برق منطقه‌ای و اینا سفارش داده. میخوایم نیروگاه شهید رجایی رو نشون بده. ایشون رفته بود چنان تغییر کرده بود که آقا در این نیروگاه چقدر انرژی بیهوده هدر میره. گفتم آقا اینو که ما نمیتونیم تو فیلم متوجه. ولی واقعا اگر خواستید من به شما نشون میدم، همینجا امروز بهتون نشون میدم که فیلم بی پژوهش من ندارم. من برای عروس آتش گفتم براتون، هم میدانی و هم تو کتابخونه 2 نفر، یکیش آقای نریمان چایچی بود، یکیش آقای حمید فرخ نژاد، که در واقع 8 سال از وقتی که ما خواستیم بسازیم تا وقتی ساخته شد
طول کشید، ولی پژوهشی که به درد سینما بخوره. این یک نکته اساسی است، برای اینکه ما در شروع کارمون واقعا اون واقعی فرهنگ هنر بودیم، میگفتن آقا راجع به فلان موضوع یه فیلم ساخته بشه. ممکن بود آدم‌ها میرفتن و یه چند تا عکس میگرفتن و میآمدن و صحنه میگرفتن و سرهم میکردن، حالا به فرض موسیقی خوبم میذاشتن میشه. اما یک نکته بود که اون پژوهشگر چقدر سینما رو میشناسه و چقدر پژوهشش به درد سینما میخوره. من بارها سالها و سالها رو این بحث گفتم ما اول همه باید بپذیریم که کتاب و سینما دو تا مدیوم کاملا متفاوت هستن. اون چیزی که روی کتاب به درد میخوره ممکنه تو سینما اصلا به درد نخوره. ببینید من از سال 46 که آمدم در دانشکده هنرهای دراماتیک شروع به تدریس کردم. تا سال 50 اینطورا بود. خیلی از دوستانی که الان دیگه پیرمردایی شدن سر کلاس من بودن. حالا خیلی بامزه بود، اینو به عنوان شوخی هم میتونم بگم، چون هم آقای کشاورز که الان دیگه سنی هستن که و هم مرحوم رکنالدین خسروی که اینا سنشون 10 سال از من بیشتر بود که من خجالت میکشیدم اصلا اینا رو امتحان کنم و اینا، همیشه با خنده و اینا برگزار میشد. ولی موسیقی فیلم رو مثلا من سر کلاس اونا درس میدم، کاری نداریم. بعد دانشگاه تهران 1 سال درس دادم، بعد دانشگاه هنر درس دادم. یعنی کلش از سال 46 که شروع کردم تا سال 71، یعنی 25 سال تدریس میکردم. بعد به این نتیجه رسیدم که یا باید معلم خوبی باشی یا اگر میخوای فیلمتو بسازی، این دوتا با هم جور در نمیاد. دلیل داره. من اتفاقا اینو میگم، بعضیا اونایی که خیلی اکادمیک فکر میکنن، من اینو میتونم بگم چون خودم خیلی مراحل اکادمیک رو تجربه کردم. آدم وقتی هنر رو تدریس میکنه خودشم باورش میشه که اون چه که میگه خیلی مهمه. بعدم میبینه نه، اگر کسی مایه هنر رو داشته باشه اون جرقه باید زده بشه. اون جرقه لازم نیست فقط تو دانشکده زده بشه. دانشکده فقط یک راهه. اون جرقه اگر شعله ور بشه اون وقت خلق میشه. من اتفاقا اجازه بدید که من یه دقیقه مقابل دوربین میتونم پاشم تا بگم چرا من به این نتایج رسیدم. ببخشید همینجاست. ببینید وقتی که من این رو دیدم تمام اعتقادم رو به آموزش آکادمیک از دست دادم. یادم رفت اولش بگم اون مجسمه های صورتی که اون عقب بود من تو تایلند نگرفتم، توی بالی گرفتم. اما یه روزی کنار دریا توی جزیره بالی توی اندونزی داشتم راه میرفتم، دیدم یه پسری که ظاهرش هم سوادی دیده نمیشد با یه دونه شورت کنار دریا وایساده، یه سری چوب ریخته کنار خودش و از اینا داره مجسمه میسازه. این یه نمونهشه. من وقتی اینو دیدم خودم پرسیدم چند نفر از کسانی که لیسانس و دکترای هنر میگیرن میتونن اینو بسازن. مهم یه چیز دیگه است که تو در فضایی قرار بگیری که اون فضا از تو هنرمند بسازه اگر مایه‌شو داری. وگرنه با محفوظات 1000 تا کتاب بخون، خوبه، برو این کتابا رو تعریف کن برای دیگر، ولی هنرمند نمیشی. من یه کتابی رو دارم سالهاست میخوام ترجمه کنم، انگلیسی، چگونه هنرمند درون را بیدار کنیم. این برمیگرده به یک سنت آموزشی که ما متاسفانه و خوشبختانه توی فرهنگمون داشتیم، میگفتن سینه به سینه. آره اون سینه به سینه وقتی بود که یه استاد 5 تا شاگرد داره، ولی وقتی دانشکده ها اصلا 100 تا سر کلاس نشستن دیگه شما فقط یه سری تئوری بهشون داری میگی و اون تئوریایی که خودت هم در عمل تجربه نکردی. و این اون موقعیتی است که من همیشه مسئله دارم، میگم هنر با حرف شکل نمیگیره، در عمل شکل میگیره. و این رو به جرئت میگم برای اینکه من خودم در عمل الان طی صحبتایی که کردیم هنر رو تجربه کردم. به این دلیل بله من 25 سال تدریس کردم. بعدش دیگه شد اینه که گاهی به کارگاه ها و اینا دعوت بکنن برم برای بچه ها صحبت بکنم، ولی به طور منظم هیچ وقت سر کلاس نمیرم.
از فیلمسازی لذت بردم. ببینید من یه چیزی رو براتون بگم. خب با شعر دیگه، حالا پس بزنین شعرم بخونم براتون. ببینید یه وقتی گفتم زندگی پوچ است، بی‌معناست. راست میگویی رفیق راه. زندگی یک لحظه تنهای تو خالی است. خالی این لحظه را پر کن، زندگی عالی است. من با فیلمسازی همیشه پر زندگی کردم. به همین دلیلم یه وقتی گفتم ببینید من بنده این نیستم که فیلممو حتما نشون بدن، جایزه فلان انقدر بفروشه. نه، من با فیلمسازی لذت زندگیمو میبرم. من بارها و بارها گفتم کسی که لذت لحظه خلاقیت رو درک نکرده باشه نمیفهمه چرا هنرمند ممکنه در مشکل ترین شرایط مادی حاضر نباشه یه کار دیگه بکنه. یعنی فقط صبح که بلند شدی فکر نکنی که حالا چجوری چیکار کنم، حقوقم چی شد. اونا هم جزوشه، اونا همش جزو. ولی اینی که آدم عقب یه شب تا صبح خوابش نبره و یه دفعه یه راه حل پیدا کنه. ببینید من اگه اجازه بدید یک لحظه رو براتون میگم. این یکی از قشنگترین خاطرات منه. فیلم کوچه پاییز رو میساختم، ژازه طباطبایی. قرار بود که در پایان این حالتی که هست، این آدمای آهنی دور ژازه وایسادن و ژازه اونجا دراز کشیده روی تخت، یه لباس سفید تنشه و قرار بمیره و این آدما گریه کنن. اتفاقی که میفته دیگه، هنرمنده که مرد همه دیگه گریه و زاری و فلان. اما از اولی که شروع کردیم فیلم برداری به عنوان کارگردان، نه بودم این چجوری بمیره. اینی که من بگم اونجا بخواب، حالا مثلا نفس بکش، حالا دیگه نفس نکش، خیلی قلابیه. و اینکه خب بیننده میدونه که اینکه نمرد که راضیم نمیکرد. این همونجور تو ذهنم بازی میکرد تا اینکه فردا باید این صحنه رو میگرفتیم. باور بکنید آقای انوار، از سر همین کوچه ما که دیدید با آژانس میامدم، همچون که پیچید یه دفعه یه چیزی آمد تو ذهنم که هنوز خوشحالم. توی فیلم یک کبوتر مرده، بدن یک کبوتر سفید، در واقع نماد هنرمنده. نه؟ اینجا آمد تو ذهنم و نفهمیدم چجوری. که خب من دوربین رو میذارم، تمام صحنه دیده میشه، ژازه همین جلوست و یه دستش تو دست یکی از این مجسمه های آهنیه. حالا دوربین حرکت میکنه، میره جلو، از بدن ژازه رد میشه که دیگه اون نفس بکش نکش نباشه. میرسه به مدیوم شات، مدیوم کلوزاپ این دوتا دست آهنی و دست ژازه که توشه. وقتی روی این رسید، حالا دست ژازه کم کم سر میخوره، میفته پایین. وقتی میفته پایین، سر دوربین میچرخه پایین، اون بدن کبوتر مرده است، کبوتر سفیدی که مرده، که نماد هنرمند. هنوز تو ذهنم مونده و لذتی که باهاش داشتم. اینجاست که اون وقت گاهی شعر رو یا موسیقی رو ترجیح میدم به عنوان هنر، برای اینکه وقتی که میاد شما خالص میتونی منتقلش بکنی. سینما متاسفانه این امکان زیاد براش نیست. خیلی کم اتفاق میفته که آدم، من اغلب گفتم 100 خورده فیلم ساختم، 3 تا 4 تاش فیلم منه و بقیهش اگر تونسته باشم 60% به اون چه که میخواستم نزدیک بشم میگم خدا رو شکر. ولی تو شعر شما میتونید. من وقتی شعری هست الان میاد مینویسم ولی جمعش نمیکنم، میذارم همونجا رو میزم باشه. یه هفته میرم میام نگاه میکنم این کلمه رو عوض کن، ولی اون بافت اصلی شکل گرفته دیگه. من هرچی بیشتر سنم بالا رفت به دنیای خیال بیشتر معتقد شدم. برای اینکه دیدم هیچ واقعیت نیست. اون چیزایی که ما فکر میکنیم واقعیت خیلی روزمره است، خیلی دم دستیه، ولی دنیای خیال شما رو خیلی جاها میتونه ببره که در واقعیت بنبسته. و همین کار رو هم کردم. تو شعرم این کار کردم. تو شعر هیچ مرزی برای تخیل خودم نگذاشتم. حتی تو موسیقی، مثلا تو موسیقی فیلم میان سایه و نور هست
که خودم یه دفعه به خودم میگم که نکنه دیوونه شدی. حالا بهتون میگم چرا این چه ایده‌ای آمده، ولی میگم انجامش بده و وقتی انجام میدم میبینم خیلی خوب شد. دلیل داره. میدونید واقعیت چیه از نظر ما؟ واقعیت اون چیزیست که قبلا تجربه کردیم و میدونیم که هست. اون تازگی نداره. دنیای خیال جایی است که شما چیزی رو به وجود میارین که اولش غریبه است ولی بعد یگانه میشه. بعد ممکنه تکرارش بکنن. متوجه هستید؟ به این ترتیب من هر چقدر واقعا بهتون میگم سنم بالاتر رفت، به دنیای خیال نزدیکتر شدم. یکی از تأسفام اینه که من گفتم وقتی فیلم سازی میخوندم توی فیلمنامه نویسی هم شرکت کردم، جنبی که ممتاز گرفتم. در اونجا میبینم که اون داستانی که من نوشتم اسمش از بازگشت، کاملا سورئاله. اصلا چیزهای ترشحاتی از واقعیت به صورت نماد آمدن. ولی بعد آمدم اینجاییست که اون وقت مستند من رو آزار میده. در عین حال که میگم من همیشه از مستند آموختم، ساختار رو آموختم. چرا؟ برای اینکه شما در فیلم داستانی 2 تا پشتوانه قوی دارین که فیلم رو جذاب میکنه. یکیش خود داستانه که اگر خوب باشه و یکیش بازیگرا هستن که اگر بازیگرای خوبی باشن. در مستند این شما ندارید. شما ناچارید ساختار فیلم رو، استراکچر رو یاد بگیرید که بتونید بدون داستان، بدون بازیگر بیننده رو جلب بکنید. خب من اینو از مستند یاد گرفتم، اما مستند منو در واقع هل داد به طرفی هم که از اون عالم خیال بیام به عالمای واقعیت. خب اینجا یه مقدار من از خودم دور افتادم، ولی الان که دیگه گذشت من ببینم عالم خیال خیلی کمک میکنه. من اصولاً یه اخلاق میتونم بگم گاهی دردسرسازی که دارم، هیچ کس برای همیشه به عنوان فیلمساز، هنرمند یا هر چی فقط به دلیل اسم او طرفدار کارش نخواهم بود. به دلیل کارش و کدوم کارش. به این ترتیب نمیتونم بگم که فلان فیلمساز دیگه قهرمان ابدی منه. نه، همچین چیزی نیست. اون کسی که احیانا خیلی هم دوستش دارم ممکنه یه فیلم خیلی ضعیف هم داشته باشه که دوست نداشته باشم. ولی وقتی یک چیزی میکنم، یک در واقع بازنگری میکنم، اون کسانی که اصلا باعث شدن من دنبال سینما رفتم، این رو بارها تکرار کردم، کسانی بودن که در اوایل دهه 60 اروپا مطرح بودند و سینما رو به یک شکل دیگری با من مطرح کردن. من سینما رو قبلا هم خوب دوست داشتم، همیشه هم گفتم فیلمایی که بچه تر که بودم ارول فلین معروف شمشیر بازی میکرد خیلی کیف میکردم، یا چیزای شبیه این، بدون اینکه شناخت نزدیکتری داشته باشم. که البته بعداً فهمیدم که در همون فیلم هم که ظاهراً آرتیست بازی بود، ولی آدمای گنده‌ای مثل مایکل کورتیس و اینا که میساختن از نظر میزانسن، از نظر مونتاژ اینا چقدر قوی بود، ولی اینا رو اون موقع درک نمی‌کردم. براتون گفتم من در ایام دبیرستان و بعد از اون در اتریش کتاب زیاد می‌خوندم. سینمای اوایل دهه 60 اروپا به بعد به اون فضاهایی که من تو کتابا دوست داشتم به زبان سینمایی نزدیک میشد و به این ترتیب کسانی که حک شدن توی ذهنم و موندن، مثل برگمن، مثل فلینی، مثل آنتونیونی، مثل دوسیکای دوران نئورئالیستش، مثل فیلمسازای اروپای شرقی مثلا مارتا مساروش یا آندری وایدا یا میکلوش یانچو. اینا سینمایی بود که منو جذب کرد اصلا به طرف سینما. واقعیت اینه که سینمای آمریکا هم ماجراهایی که درش اتفاق میفته،
هم شخصیتاش، بدون اینکه بخوام سینمای آمریکا رو، تمام سینمای هالیوود رو حتی اگر بخواد فیلم خوب بسازه امکانشو داره و میتونه و پخشم میکنه، ولی میتونه. اما در واقع هم فضای اجتماعیش هم ارتباطات انسانیش خیلی از ما دوره، در صورتی که سینمای اروپای شرقی هم مسائل انسانیش هم مسائل اجتماعیش و هم تکنولوژی مدرنی رو که در دهه 60 پیدا کرد خیلی به زندگی ما نزدیک بود. من فیلم توت فرنگی‌های وحشی یکی از فیلم‌هایی است که من هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. خیلی از این فیلم‌ها، یا مثلا صحرای سرخ آنتونیونی یا غیره، اینها چیزایی بود که رو ذهن من برای سینماگر شدن تأثیر گذاشت. سینما به من اینو داده که من پرهیجان زندگی کنم و همیشه سرگرم باشم، هیچ وقت احساس خالی بودن نکنم. هیچ وقت احساس نکردم که الان دیگه تموم شد. همین الانم که امروز به شما گفتم من با اون چی که بیرون داره اتفاق میفته غریبم، ولی یه ما دیگه یه فیلم شروع میکنم تو همین اتاق، برای اینکه اون چیزی رو بسازم که خودم میخوام. پس سینما به من این داده که من هرگز خالی زندگی نکردم. من به سینما چی دادم نمیدونم. سعی کردم سینما رو در حد توانم و در حد استعداد و دانشی که این ور اومدم، سینما رو به عنوان یک حرفه محترم مطرح میکنم. من در مورد فیلمسازی هیچ غروری ندارم، اما یه غرور دارم: هرگز فیلمی رو نساختم که باورش نکنم. اولا ما اینو بگم، تو این خونه سختگیرترین منتقدینمون هستن. یعنی من وقتی به بچه‌هام نشون میدم مثلا از آمریکا اومده، پارسال بود، پسرم گفت بابا جون من پسرتم میدونی دوستت دارم، ولی تعارف نمیکنم باهات، اینجای فیلمت اینجوریه از نظر من. یعنی این هستش تو خونه من. ولی وقتی توش غرض و مرض میبینم فقط قصه میخورم. مثلا راجع به فیلم عروس آتش متوجه شید که خب فیلمی بود که حالا اگه بخوایم اون راه رو بگیریم، من کوشیده بودم با مردم هم رابطه رو برقرار کنم و در واقع از نظر کلی هم. ولی وقتی منتقدی که هیچ کار نکرده، معلوم نیست، می‌نویسه این فیلم به منزله آن است که شما به مردم بگویید پوست موز رو زمین ننداز دیگران لیز میخورن. این شد حرف. فقط خواستی سبک حرف بزنی. چندی پیش یه آقایی راجع به هم فیلم آخر من یه حرفی زد تا گفتم دست بود، حق داری، حق با توست، ولی دلیلش که من این صحنه رو اینجوری نتونستم اونی که میگی بگیرم به دلیل این بود که نمیتونستم سر دوربینم و اونور برگردونم. ولی متوجه شدم که فهمید. هر کسی رو که نقد سازنده بکنه و من تشخیص بدم مبتنی و متکی بر آگاهیه، نه خیلی هم ممنونش میشم. آقای انبار، اگر دلم سوخته باشه در زندگی، من همیشه گفتم خوشبخت بودم، خوشبخت زندگی کردم، بلکه پر زندگی کردم. اما اگه دلم سوخته باشه، یک سری فیلمایی که نتونستم بسازم و یک سری فیلمایی که هرگز در زمان خودش نمایش داده نشد و امکاناتشو پیدا نکرد.